امروزم با برنامه لبخند بزنید شما در شارجه هستید قرار با هم دیگه باشیم. یک برنامه دیگه و یک کاوش دیگه. تا حالا شده به یه جای سر بزنید که شنیده باشین اون قدیما اینجا روح و جن داشته؟ یا اگر نه جرأت دارین به همچین جایی اصلا قدم بذارید؟ خب امروز با هم دیگه اومدیم به یه همچین مکانی که مردمای محلیشون باور دارن که اون قدیما جن و ارواح توی این خونه ها در رفت آمد بودن. اما بعدها به لطف عالی جناب شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی به خاطر یک سری مشکلات که این مردم محلی بازگو کردن و همینطور مشکلات ترددی که داشتن، چرا که این خونه ها روی کوهستان بنا شده و براشون خیلی مشکل بود که رفت آمد کنند، به لطف ایشون یک روستای کوچیک اما خیلی قشنگ و دلنشین و دلپذیر در همین منطقه برقرار شد که اونها بتونن خیلی راحت زندگی روزمره‌شون رو بگذرونن. خب اینجا منطقه وادی شیسه که شما میتونید به این منطقه حتما بیایید و این خونه های کوهستانی که از سنگ ساخته شده رو ببینید و در این کوچه پس کوچه ها قدم بزنید. من اومدم اینجا که این مناطق رو به شما نشون بدم و ببینید که چه مناطق زیبا و قدیمی و قشنگ اینجا وجود داره که خیلی از ماها هنوز هم ندیدیمش. حتما به اینجا بیایید، به وادی شیس بیایید و از این خونه های سنگی دیدن کنید و در کوچه پس کوچه های اینجا قدم بزنید. و اگر نگران تشنه شدن هستید هنگام راه رفتن و پیاده روی، بهتون بگم که توی قسمت های مختلفی از این کوچه ها آب سردکنهایی رو گذاشتن که شما رو از این نگرانی در میاره. همینطور اگر نگران نماز خوندنتون هستید و فکر میکنید به موقع نتونید نماز بخونید، بهتون بگم که یک مسجد خیلی کوچیک هم اینجا بنا شده برای اون دسته از افرادی که میخوان نمازاشون رو سر وقت بخونن. بعد از گذشتن از اون منطقه محلی و اون خونه های سنگی به یک مسیر سرسبز میرسید که اسمشو گذاشتن مسیر طبیعت وادی شیس. و واقعا هم این یک مسیر طبیعته، چرا که شما رو ما بین طبیعت میبره و اونجا پر از درختای سرسبز و صدای پرنده هاست. وقتی که توی این مسیر راه میرید متوجه میشید که این مسیر سرپوشیده از درخت هاست و در زیر سایه درختای نخل و درختای دیگه دارین قدم میزنید. مسیری بسیار قشنگ که شما رو به یک دنیای دیگه میبره. مسیری که شاید شما اینها رو توی نقاشی دیده باشین، ولی در دنیای واقعی توی وادی شیس که منطقه‌ای از شارجه هستم شما میتونید تماشاگرش باشید. وادی شیس یک منطقه‌ایه که شهرت داره به منطقه با تنوع زیستی و همه اینها به خاطر اینه که انواع مختلف گونه‌های متفاوت از پرنده ها، حشرات و آبزیان اینجا میتونن زندگی کنن و به خاطر اینه که اینجا در طول سال هوای خیلی خوبی داره و همینطور آب فراوانی جاریه و به خاطر همین این گونه ها میتونن به راحتی اینجا زندگی کنن. همینطور خاک حاصلخیز اینجا باعث شده که تنوع درخت میوه ها و سبزی ها همینطور زیاد باشه. همینطور که دیدین وادی شیس میون قله های ناهموار کوههای هاجر قرار داره. مردم اعتقاد دارند که اینجا یک دهکده برای کشاورزیه، چرا که خاک بسیار حاصلخیزی داره و منطقه‌ای بسیار مناسب برای کشت انواع میوه ها و سبزیجاته. چیز خیلی بهتری که میتونم بهتون بگم در مورد این منطقه اینه که یک کانال آبیاری آب شیرین به اسم کانال آبیاری فلج اینجا هست که قدمتی 3000 ساله داره و این کانال آبیاری فقط در امارات متحده عربی که همینجا در منطقه از شارجه قرار داره و کشور عمان. خب این کانال که کانال آبیاریه در طول سال جاریه و تمام این درختان و این طبیعتی که دیدین رو آبیاری میکنه و همیشه برقرار هستن. این کانال در سال 2019 بازسازی شد، چرا که از قدیمی ترین کانال های امارات متحده عربی بود و نیاز داشت که یک دستکاری بشه تا بتونه از پس این طبیعت زیبا بر بیاد.
وقتی که به قسمت نخلستان وادی شیس میایین، صدای پرنده های محلی که گونه های متفاوتی هم دارن، اینجا انگار به شما میگن یه لحظه هم اینجا صبر کن، بشین زیر سایه درختای نخل و از هر چیزی که توی این دنیا آرامشتو به هم میزنه خودتو رها کن. اینجا جایی که شما میتونید خیلی راحت بشینید زیر سایه درختای نخل و خودتون رو طبیعت درمانی کنید و لذت ببرید. زیر سایه درختای نخل بلند و سر به فلک کشیده‌ای که بعضی وقتها هم بارور هستن و میتونید میوه های خوشمزه‌شو زیر این درخت‌ها ببینید و حتی اگر تمیز باشن یکی دو تاشو بردارید و بخورید. میوه های شیرینی که این درختای نخل دارن. اینجا خیلی جای آروم و قشنگیه، جایی که صدای پرنده ها توی این کوه‌ها اکو میشه و به گوش شما میرسه و یک آرامش منحصر به فرد به شما میده. بعد از قدم زدن توی دره زیبای وادی شیس میون کوههای هاجر و لذت بردن از حس آرامش و طبیعتش، اومدیم اینجا که یک پارک محله‌ایه. این پارک به افتخار منطقه وادی شیس به اسم پارک شیس نامگذاری شده که در روز پنجشنبه 15 اکتبر سال 2020 توسط حاکم شارجه شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی افتتاح شد. خب توی این پارک مثل پارک های دیگه هم طبیعت داره، هم این که یک جای بازی برای بچه ها. اما یک چیزی که اونو متمایز کرده داشتن یک آبشار زیباست که وقتی بریم اونجا اونو ببینیم مطمئنم که میدونید چه تفاوتی با پارک های دیگه داره. این پارک یک مساحت 11362 متری داره که یک مکان بسیار مناسب برای اومدن خانواده ها داشتن یک پیکنیک بسیار لذت بخشه. خب حالا با هم دیگه میریم داخل این پارک و قسمت های مختلفش رو میبینیم که اینو متوجه بشین این پارک واقعا برای شما و خانواده شما تهیه دیده شده که بتونید بیاید اینجا و یک روز بسیار عالی رو در کنار خانواده هاتون داشته باشین. به محض ورود به این پارک اولین چیزی رو که جلوی خودتون میبینید این آبشار بسیار زیباست که پشت سر منه. این آبشار یک ارتفاع 25 متری داره که علاوه بر این که آب زلالی داره یک حس آرامش و آزادی رو هم به آدم القا میکنه. خب میریم جلوتر تا این زیبایی رو از نزدیکتر ببینیم با هم دیگه. گفتم اینجا یک پارک بسیار خوبه برای خانواده ها، مخصوصا اون خانواده هایی که بچه دارن و دوست دارن حین لذت بردن از این فضای سبز و قشنگ پارک بچه هاشون هم یه جورایی سرگرم باشن. به غیر از این یه قسمت هایی توی این پارک رو هم میبینید که فراهم شده برای کسایی که دوست دارن باربیکیو انجام بدن و یه پیکنیک بسیار عالی، یک روز خیلی خوب رو بگذرونن. در قسمت دیگه این پارک که حالت کوهستانی داره، یک راهروهایی وجود داره که شما میتونید اونجا قدم بزنید و همینطور که در حین این راهروی کوهستانی قدم میزنید یک چشم انداز بسیار خوبی از همین پارک و حتی اطراف اون هم داشته باشین. به غیر از این یک سالن تئاتر بسیار کوچک هم داره اینجا که در یک روزهایی از سال و میتونم بگم یک فصل‌های از سال هم برقراره و یک برنامه‌های بسیار قشنگی رو برگزار میکنن.
اما این پارک با اینکه یک پارک محله‌ایه و توی شارجه هم قرار داره، میتونم بگم که توی کل امارات متحده عربی معروفه و از همه قسمت‌های این کشور به اینجا میان تا یک روز بسیار خوب رو کنار خانواده‌شون داشته باشن. منم پیشنهاد میدم اگر شما ساکن امارات هستید و یا اینکه به اینجا قرار سر بزنید، حتما به این پارک محله‌ای قشنگ بیایید و واقعاً از طبیعت اینجا و تمام زیبایی‌هایی که اینجا فراهم کردن لذت ببرید. علاوه بر اون قسمت هایی که برای کباب زدن برای خانواده ها فراهم کردن، به فکر اون دسته از افرادی هم که همچین حال و حوصله بستن بساط کباب زنی رو نداشتن هم بوده. یعنی اینکه یک کافه رستوران کوچیک اما شیک رو هم اونجا برقرار کردن که شما بیاید اینجا، چرا که اینجا هم غذاهای خوشمزه‌ای داره، هم نوشیدنی‌های خیلی خوبی. شما میتونید بعد از قدم زدن، بعد از سر زدن به پارک و بازی کردن با بچه‌هاتون توی این پارک بیاید اینجا و با نوشیدن یک چای یا یک قهوه یا یک نوشیدنی سرد از این فضا هم لذت ببرید و بعدش هم یک خدافیزی گرم بکنید از این پارک و برگردید خونه هاتون. هنگام بازدید کردن از وادی شیز شما باید چند نکته رو حتما رعایت کنید. یکی این که حتما کفش راحتی بپوشید، دو اینکه غذا و آب کافی همراه داشته باشید، اگه در طول مسیر احتیاج پیدا کردید حتما استفاده کنید و در آخر اینکه چون اینجا هنوز توی یک قسمت‌های مردم محلی زندگی می‌کنند، مراقب پوشیدن لباستون باشید، یعنی اینکه لباس‌هایی رو بپوشید که مردم اینجا رو آزرده خاطر نکنه. وقتای آدم باید دل بزنه به اینجور طبیعت‌های بکری که آمیخته شده به تاریخ و آدمای محلی و ساده دلشون. به من که خیلی خوش گذشت، منو برد به قصه های دلنشین و قدیمی مادر بزرگ‌ها. مطمئنم اگه شما هم یک روز کامل و وقت بذارید و به این منطقه وادی شیز بیایید، حتما مثل من همینقدر لذت میبرید و حتی میتونم بگم که برای وقتهای دیگرتون که وقتتون آزاده و دوست داریم که خیلی دور باشید از اون زندگی پرهیاهوتون، حتما بازم سر میزنید و میایید اینجا. ما اینجا بودیم با گروهمون، با آدم‌های محلی اینجا و خیلی بهمونم خوش گذشت و به شما هم پیشنهاد میدم که حتما یک سر اینجا بیایید. چه اینکه شما ساکن امارات متحده عربی باشید، چه اینکه یک توریستی باشید و دارید میایید اینجا برای چند روزی به اینجا سر بزنید و حتما به اینجا بیایید. خب این قسمت هم تموم شد. این قسمت از برنامه لبخند بزنید شما در شارجه هستیدم با این سفر هیجان انگیزی که داشتیم در کنار این مردمای خونگرم، در کنار این محله های قشنگ هم تموم شد و من شما رو به خدای بزرگ میسپارم و منتظر من باشید. هفته دیگه یک برنامه دیگه و یک مکان جدید دیگه رو با هم دیگه بریم کشف کنیم یا نه اصلا کاوشش کنیم و لذت ببریم. خدا یار و نگهدارتون، مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.